فاطمه جان درود به شما، به برنامه خوش اومدید. سلام، صدای من میشنوید؟ بله خانم، رسا در خدمتیم، خوش آمدید. من از داخل نظام تماس میگیرم. بله. پدر من جزو یکی از عوامل نیروی سرکوبگره. میتونم بگم شما آقای رادان رو میشناسین؟ بله، با شوربختی نام منحوسش رو میشناسیم و قیافه چرکش رو دیدیم بارها. بله، من خیلی ترس و استرس دارم. میتونم بگم هم سطح جنایتکار رادان هست پدر من. من فقط میخوام یه چیزی رو بگم جان. به مردم ایران، به این سرکوبگرا حواستون باشه. این فرمانده هاتون ساک و چمدوناشون رو بستن. برای من که دخترش هستم، برای مادرم، برای تمام اعضای خانوادمون پاسپورت های جعلی درست کردن با اسم مشخصات جعلی که ما رو فراری بدن به خارج. پدر من چمدون دلار تو خونه قایم کرده. مدام با تلفنش منو بگیم بیام دادگاه لاهه. من یه آدم زندم، شاهدم که چه جنایت هایی فقط پدر خود من کرده. فاطمه جان، الان دستور میده بکشین. من کجا بیام؟ من عکس دارم، فیلم دارم، مدارک دارم. ما اینا نیستیم. من سر جنبش محضا رفتم، منو گرفتن با 3 تا از دوستان، ولی منو شناختن. پدرم اومد منو آزاد کرد. تو همون خونه باتون به سر من شوکر زد به من. پدرت؟ باتون زد که من نرم، ولی دوستای من دوستامو ول نکردم، به اونا تجاوز شد. ما این درد داره به کی بیایم بگیم بابا این لامصب پدرم، ولی من ازش متنفرم. ما اینا رو نمیخوایم. مردم ما از خانواده ایناییم، ولی اینا دارن بچه هاشونم میکشن، سرکوب میکنن. این دست باتون دادن، شکر برقی دادن، تفنگ دادن که برید همشهریات رو بکشی. میدونی اینا تقریبا تو بشه اولین کسایی که فرار میکنن همینان. شما کجا میخواین جواب بدی؟ با کی جواب میخواین بدی؟ نکنید، همشهریاتون رو نکشید. من تلفنم میذارم رو خط، هر اطلاعاتی که بخواید، هر دادگاهی بخواید، پیش هر رئیس جمهوری بخواید میام میگم اینا کیان، چه کارهای کثیفی که نکردن. از خونه شروع کردن، تجاوز کردن به بچه هاشونا. میفهمید؟ میدونین ما خودمون چه دردی کشیدیم از این پدرهای سنگدل؟ به زور سرمون چادر کردن، نماز گفتن بخون، نماز شب بخون. من زایدم به اون اسلامشون. من هنوز محجبم به خاطر اجبار پدرم مادرم. ما خودمون زجر کشیدیم. من اگه توانی داشتم اولین نفری بودم که اینو بکشم. من 2 بار خودکشی کردم ولی ناموفق بود. به خاطر مادرم نجاتم داد. نمیتونستم از بچه این ننگ رو تحمل کنم. اینا همه خانوادهشون مثل شبخانی نیستن، همه اونطوری با بچه‌هاشون رفتار نمیکنن. این نیروی سرکوبگر همین امروز اون باتومه تو بذار کنار، برو پیش مردم. من بچه اونام، من با اون نون حروم اون بزرگ شدم. شرم بر من. تو گناهی نداری دخترم، تو خودت قربانی و درود به شجاعتت. نیست، اگه بودم کاری میکردم، دستم خالی. من سنی ندارم. داری کاری میکنی، این همین تماست بزرگترین کاری بوده که انجام دادی. تو کار بزرگی، تو خیلی شجاعی. پادشاه ما رو نجات بده. اگه صدای منو میشنوی، همیشه به ما گفتن این خاندان بد بودن، ظلم بودن، ظالم بودن، ولی چشم باز کردم دیدم نه، واقعیت چیز دیگه است. ظلم بالا سرمه، گوشمه، پدرمه، مادرمه. بعد یه چیزی هم میخواستم بگم. اینا خیلی ریزش کردن، دارن مدام زنگ میزنن به فک و فامیل، التباس میکنن با دلارهای زیاد که بیان جزو نیروی سرکوبگرشین، اعتراضات رو خاموش کنین. نمیان، میترسن.
خیلی ریزش کردن. فاطمه از مردم ترسیدن؟ هوشیار باشین مردم. من دارم بهتون میگم اولین حق به تو بشه جا دارن، پاسپورت دارن به اسم جعلی، دلار دارن، خونه های آنچنانی دارن. من میتونم از این امکانات استفاده کنم ولی خودمو به خطر انداختم. دارم بهتون میگم بذارین کنار، دستتون بیشتر از این به خون آلوده نکنی. فاطمه جانم تماس رو قطع نکن، اجازه بده من همکارانم پشت خط با تو باشن و اجازه بده منو اسمم فاطمه نیست. الان هیچی نمیخواد بگی. الان هیچی نمیخواد بگی فاطمه. سپری گوهر عشقیم. من محسا من نیکام. تو عزیز دلی، تو شجاعی، تو شیرزنی. تلفنی که کردم من شاید بدارم منو بکشه، شاید بفهمد، شاید نمیدونم. من هیچ امنیت جانی ندارم چون برام پیش اومد. من رفتم اعتراض کردم، پشت مهسا بودم. چرا اون دختر شهرستانی بود، مهمون ما بود، چرا کشتنش؟ منو گرفتم بردم خیابون وزارت اطلاعات وزرا. اگه بشناسین چه جاییه، با چه جور تحقیر با ما رفتار کردن. بعد که فهمیدم که منو آزاد کردن، دوستان به من گفتن خوش به حاله، اسم پدرتو دادی آزادت کردن، ولی ننگ بر من. و همون دوستان تو اون